سلام به همه دوستان عزیز، امیدوارم که حالتون عالی باشه. تو این دوره میخوایم در مورد تبلیغات درون برنامه این اینستاگرام صحبت کنیم. قابلیتی که تا الان تا همین لحظه که دارم با تو صحبت میکنم ایرانی‌ها ازش بهره نمیبردن. هر کسی هم که استفاده میکرد از این قابلیت یا خارج از کشور بود یا میداد یک شخص دیگه از خارج از کشور برای یه پیج ثالث این کار رو میکردن و میومدن تبلیغات خودشون رو به صورت جهانی برقرار میکردن. حالا ما اومدیم این تحریم ها و این مواردی که آمریکا یا که شرکت متا برای ما ایرانیان گذاشته که ما نتونیم از این قابلیت ها استفاده کنیم رو دور زدیم و به نحوی الان بومی سازیش کردیم برای خود ایرانی ها. دوستان این آموزش فقط مخصوص ایرانی هاست، چون که بقیه کشورها به راحتی میتونن تیک آبی رو بگیرن، متا رو مثلا. البته بودن که حالا مشکلاتی داشتن، باگ هایی داشتن، رفعش کردیم، داخل نمونه هامون هم هستش، ولی خیلی راحت تره براشون گرفتن تیک آبی این اینستاگرام، تبلیغات درون برنامه این اینستاگرام و یه چیز بابی هستم اونجا. خیلی تو بحر چیزای دیگه نیستن، تبلیغات بلاگری خیلی اون اینجوری که داخل ایران هسته، چون محدوده دیگه. ما نداریم مثلا به این نحو بتونیم این کار رو انجام بدیم. خیلی راحت داخل خود برنامه اینستاگرام بیایم به صورت خیلی ساده بریم مثلا پستمون، ریلزمون، محصولمون رو معرفی کنیم، بتونیم بفروشیم و هزار تا چیز دیگه. یه موضوعی پیش میاد اینجا به عنوان تحریمی که آمریکا برای ما قرار داده که شرکت متا هم داخل آمریکاست، قطعا سیاست‌های آمریکا رو دنبال میکنه و حالا جدای از اون بحث فیلتری که از داخل هست، ما از اون سمت هم خیلی از قابلیت‌ها برامون غیر فعال هستش، مثل بونوسه، مثل ادزه که الان آموزشش رو شما دارید میبینید و میخواین شروع کنید آموزش ها رو دیدن، مثل تیک آبی متاوریفای که پارسال تازه خبرش اومده بود، من اومدم گفتم که آقا اینو براتون میارم، آوردم و ارائهش دادم به ایرانی ها و تا الان هم که الان شهریور، ابتدای شهریور هستیم، مثبت 500 تا تیک رو فعال کردیم. الان هم میخوام یک خدمات، یک قابلیت پنهان این اینستاگرام برای ما ایرانی ها پنهان، خب چون که کشورهای دیگه وقتی یه کسب و کاری شروع میکنن، یه پیجی رو میزنن، اصلا ابتدای کار میرن رو بحث ادز، میرن رو بحث تبلیغات درون برنامه این اینستاگرام و خیلی براشون راحت و همواره نسبت به ما که حالا صرفا باید به الگوریتم ها، اکسپلور، تولید محتوا، این مسائل رجوع کنیم. اونا خیلی راحت تر میتونن خودشون معرفی کنن و اگر شما یک محصول، یک خدمات، یک به قولن حتی سرگرمی جذابی داشته باشید برای بقیه افراد، احتیاج نیست به یک زمان زیادی صبر کنید تا به اون نقطه برسید. از همون ابتدا شما میتونید خودتون رو معرفی کنید تو کل دنیا، نسبت به بودجهتون، نسبت به اون به قولن هدفی که دارین، تارگتی که دارین، میتونید خودتون رو به معرض نمایش بذارید. خیلی ساده ویدیو رو براتون توضیح دادم به نحوی که بهترین حالت رو بتونید انتخاب کنید، چه برای دوستانی که میخوان این تبلیغات داخل ایران نمایش داده بشه، به چه نحوی باید این کار کنن، چه برای دوستانی که میخوان یک کشور دیگر رو هدف قرار بدن و اونجا تبلیغشون رو انجام بدن. حالا توی ویدیوها بهتون میگم مثلا یک پزشک یا یک به قولن خدماتیه که خیلی باب شده، مثلا افرادی که توی مثلا دبی هستن، امارات هستن، میان داخل ایران مثلا عملیات زیباییشون رو انجام میدن. شما اگه بخواید تبلیغات داخل اون قسمت ها، داخل اون کشورها انجام بدید، دقیقاً میتونید تعیین کنید تو چه منطقه‌ای تبلیغاتتون حتی نمایش داده بشه، تو چه شهرها، تو کدوم کشور نمایش داده بشه. خیلی قابلیت جذابیه دیگه.
شما میتونید به علایق اون مخاطبی که مد نظرتون هست بگین که کسایی که مثلا میگم به بیوتی علاقه‌مند هستن برو بهشون نشون بدین. کسایی که فقط خانوم ها، فقط آقایون، دستبندی ها رو میتونید تنظیم کنین و به راحتی میتونید این کار رو انجام بدین. سعی کردم خیلی راحت باشه، سعی کردم خیلی ساده براتون این موضوع رو پیاده کنم و حالا داخل ویدیو انتها هم میگم، نمیخوام الان این ویدیو زیاد طولانی بشه، ولی ببینید ما داریم یک راه رو هموار میکنیم براتون و گفتم داخل اون ویدیو هم گفتم اگر که یک شخصی بود میخواست کاری رو انجام بده، به این آموزش نیاز داشت، هزینه این آموزش رو واقعا نداشت که پرداخت کنه، حلال کاملا بهشون هم یاد بدین، آموزش بهش بدین و بذارین اونم یاد بگیره، کسب کارش رونق پیدا کنه. ولی کسی که میتونه این مبلغ ناچیزی ما گذاشتیم برای این موضوع، کسی که میتونه این مبلغ رو پرداخت کنه، ما راضی نیستیم واقعیت، چون خیلی زحمت میکشیم که بیایم این رو بالا بومی سازی کنیم. جایی نیستش که ما بریم یاد بگیریم، چون اونا اصلا این مشکل رو ندارن، اینا اصلا این دغدغه رو ندارن، کل دنیا این براشون بازه و باید کلی آزمون و خطا کنیم، کلی پول هدر بدیم، کلی به قولن اکانت خراب کنیم تا بتونیم مثلا یک متد، یک روشی رو برای شما بیایم بومی سازی کنیم، بهتون بگیم که باگاشو در بیاریم، بیایم بهتون بگیم که به چه نحوی هستش و شما عزیزان استفاده کنین. واسه افتخار منه که میتونم یک قدمی بردارم برای شما و اینکه از این محدودیت هایی که داخل این کشور هست، حالا داخل من کار ندارم، کشورهای دیگه تحمیل دارن میکنن، محدودیت هایی که کشور دیگه دارن تحمیل میکنن، ما از این محدودیت خارج بشیم و اون فشارهایی که میخوام به ما وارد کنن، ما از این ترفندها، از این آپدیت ها، از این روش هایی که خودمون میتونیم تعبیه کنیم که دور بزنیم این موارد رو استفاده میکنیم، بهتر از اونها استفاده میکنیم و سعی میکنیم که به قولن تو این زمینه با اونها هیچ فرقی نداشته باشیم. چرا اون باید تعیین کنه من ایرانیم، تو نمیتونی اینجا رو استفاده کنی، من میتونم، راهشو پیدا میکنم، به هموطنم هم نشون میدم، اونا هم استفاده میکنن. امیدوارم که هر جا هستید حال دلتون عالی باشه. کانال ما داخل یوتیوب، داخل تلگرام، داخل اینستاگرام ما رو دنبال کنین، هر موردی باشه، هر قابلیت جدیدی باشه اونجا معرفی میکنم براتون و ما رو به دوستاتون معرفی کنین. امیدوارم هر جا هستید حال دلت عالی باشه. شب و روزتون بخیر باشه. سلام دوستان، امیدوارم حالتون عالی باشه. تو این ویدیو میخوایم در مورد نحوه انجام صحیح ادز صحبت کنم. پیش نیازاش رو بهتون میگم، چه چیزایی باید داشته باشه اون پیج و به چه نحوی شما میتونید این رو به نحو احسن برای پیج خودتون استفاده کنید. خب اولین موردی که شما باید در نظر بگیرید اینه که پیجتون به حالت پرسونال نباشه، یا کریتور باشه یا به حالت بیزینس باشه، که من پیشنهاد میکنم اگر که تیک آبی دارین رو حالت کریتور بزنین، چون به تازگی داره این اینستاگرام آپدیتی میده برای بیزینس ها که دیگه کسایی که دست بندیشون بیزینس هست اونها متفاوت هستش، کلا دسترسی هاشون، متاوریفایشون و موارد اینجوری. فعلا همگی نشده ولی به نظر من که به زودی این اتفاق میفته. خب ابتدا پس گفتیم که باید حالت پرسونال نباشه. الان مثلا من کریتوره، خب اگر که بخوام تغییرش بدم، سویش اکانت تایپ رو که شما بزنید پرسونال هستش. من یه بار بزنم روی پرسونال، یه تستی با هم بکنیم، برام بهتون نشون بدم قابلیت از بین میره و بعد از اون دوباره میایم رو حالت صحیح خودمون. خب یکم باید منتظر بمونیم. خب الان ببینید قابلیت بوست یا بوست داخل این اینستاگرام از بین رفت. زیر این پست ها من دیگه این حالت رو ندارم. ببین زیر این سیو رو، ببین دکمه سیو رو بالاش معمولا باید این گزینه بر من باشه، الان دیگه نیست. خب به دلیل اینکه من آوردم رو حالت پرسونال قرار دادم پیجم رو، دوباره میرم رو حالت کریتور قرارش میدم. میخواستم نحوه کریتور کردنم بهتون بگم.
قسمت account type and tools رو میزنم، قسمت switch to professional account رو این لمس میکنم، continue رو میزنم، دسته‌بندیمون رو انتخاب میکنم، دیجیتال کریتور، بلاگر یا هر چیز دیگه میتونه باشه. شما اینجا دسته‌بندیتون رو انتخاب میکنید، دان رو میزنید، نکست رو میزنید. اگر که بیزینس بخواید اون پایینی رو باید بزنید. خب یه سری ستاپ ها رو برای من آورده که چون که من قابلیت متا وریفای هم داخل این اکانت فعال هستش، اولین گزینه اومده به من گفته که متا وریفای هم میتونه بگیره. ما زبدر رو میزنیم، یه رفرش میکنیم، میایم داخل این ببینیم بوست فعال شد. خب همون ادز میشه، همون تبلیغات درون برنامه این اینستاگرام میشه. پس اولین چیزی که شما نیاز دارید این مورد است. دومین چیزی که شما باید حتما داخل ادز داشته باشید اینه که قسمت اکانت بیستون رو چک کنید. میرید تو قسمت about، تو قسمت setting about your account رو میزنید. اینجا کشورتون رو نشون میده. مثلا من استرالیا داره به من نشون میده چون که مدتی دارم داخل این گوشی، حالا با استرالیا دارم فعالیت میکنم و اکانت های ریژن استرالیا هم داخل این گوشی هستش. خب پس استرالیا جز کشورهایی هستش که میتونن تبلیغات رو انجام بدن. اگر شما اومده اینجا دیدین ایران هستش، قابلیت پست براتون هست ولی شما نمیتونید چیزی رو پست کنید به این دلیل که یا تبلیغات بدید، به این دلیل که ایران جز تحریم های این قابلیت هست. دقیقاً مثل قابلیت متا وریفای که فقط برای برخی از اکانت ها، برخی از کشورها فعال هستش و اگر شما داخل ایران باشین قابلیت استفاده نه از بوست رو دارید، نه از تیک آبی رو دارید و خیلی از موارد دیگه که تو آموزش‌های بعدی حتما جزء خدماتمون میخواد بیاد. فعلا نمیخوام اسپویلش کنم ولی خیلی چیزا هستش که شما میتونید استفاده کنید اگر که خارج از ایران باشید. ما داریم شرایطی رو فراهم میکنیم دوستانی که داخل ایران هستن بتونن از این مزایا، از این قابلیت ها استفاده کنن و نذاریم که به قولن یه جورایی بهمون تحمیل بشه که شما ایرانی هستید، تحریم هستین و میخوایم تحت فشار قرارتون بدیم. یکی از مواردی که حالا بارها اینو دربارش صحبت کردم، دولت ها یعنی کشورهای دیگه میخوان اون کشور رو تحت فشار قرار بدن، مردمانش هستن که یکی از مواردش همین تحریم ها هستش که میتونن به مردم فشار بیارن که خودش حالا منجر به شرایط خاص دیگه میشه. جدای از این بحث پس ما متوجه شدیم که باید حتما اکانت بیسمون تغییر کنه به کشورهای دیگه. اگر که تیک آبی داشته باشین قطعا میدونید بشه نحوی، اگر که این دوره رو جداگونه خریده باشین هم باید بدونید که اکانت بیستون نباید تغییر کنه به کشور ایران و اگر که کشور ایران بشه دیگه شما این قابلیت بوست رو ندارید. بوست رو دارید ولی نمیتونید پرداخت رو انجام بدید. تا قسمت پرداخت میرین رو مشکل براتون ایجاد میشه. حالا اگه اکانت ایران اگه پیدا کردم حتما بهتون نشون میدم، ارور بهتون میده، تو پرداختشون گیر میکنید و شما نمیتونید این کارو انجام بدید. خب حالا میخوایم بریم استارت بزنیم. یک پست رو ما به قولن هم میتونم ریلز باشه هم پست باشه هر چیزی، یک پست رو من میخوام که حالا برای شروع استارت بزنم بعد بهتون بگم به چه نحوی حالت سادهش که شما بتونید تبلیغاتتون رو انجام بدید به چه نحوی هستش. من پست رو میزنم، پست رو میزنم. خب منتظر میمونیم. ببینید چیزی که به ما اولین حالت پیشنهاد میده اینه که ببین نوشته ریکامندد، یعنی پیشنهاد ما اینه که این گزینه رو انتخاب کنید. چندین گزینه هستش که دونه به دونه اینا رو بعداً تو ویدیوهای بعدی بهتون میگم. خب شاید همه رو تو یه ویدیوی دیگه بهتون گفتم ولی فعلا میخوام یه حالت خیلی سادهش رو بهتون بگم و کاربردی تر از همش. قسمتی هستش که گفته visit your profile. این باعث میشه که پروفایل شما دیده بشه، یعنی بیان داخل پیج شما رو ببینن و در نهایت اگر خواستن شما رو فالو کنن، در نهایت اگر خواستن هایلایتاتون رو ببینن، استوریاتون رو ببینن و در نهایت منجر به فروش شما بشه. به نظر من یکی از بهترین حالت‌هایی هستش که شما میتونید استفاده کنید برای تبلیغات. خب ما این رو میذاریم همین ویزیت یور پروفایل، یعنی میخوایم ما پروفایل ویزیت بگیریم. هدفمون از این کار این هست.
ببینیم مثلا قسمت دیگه نمیخواستیم بریم داخلش، قسمت وبسایت هستش، قسمت دیگه مثلا مسیج هستش، سومی ما پروفایل ویزیت رو میزنیم و نکست. خب اینجا هم یه سری تنظیمات به ما میده که خودش ساجستش این هستش، میگه که target this ad to people similar to your followers. میگه من این رو بهت پیشنهاد میدم که افرادی که شبیه به فالوور شما هستند شما رو ببینن. یعنی چی؟ میره نگاه میکنه ببینه که فالوورهای شما میانه سنیشون چقدر هستش، فالوورهای شما علایقشون چیا هستش. خب قطعا فالوور شما رو اومد دنبال کرده، میتونه یک شخصی با همون علایق و با همون دیدگاه نسبت به دنیا که حالا اکسپلور میگن یه چیزی شبیه به اون ذهن ماست دیگه، اون چیزی که تو ذهن ما هستش تو اکسپلورمون هم میتونیم ما ببینیم. هر چی دنبال مثلا ورزش برین، اکسپلورتون ورزشی تره، دنبال چیزای دیگه برین، آموزش برین، آموزشی تره. و شما وقتی که میرین شخصی رو پیدا میکنین که شبیه به فالوورهای خودتون هست، خیلی درصد بازدهیتون بالاست که اون فالوور بیاد از شما بخره، شما رو فالو کنه، شما رو دنبال کنه و منجر به فروش بشه، منجر به دیده شدن شما بشه. مهمترین واحد پولی دنیا دوستان جلب توجه هستش. هر شخصی که بتونه بیشتر جلب توجه کنه پول بیشتری میتونه استخراج کنه و شما هم از این قضیه مستثنا نیستین و شما هم میتونین از این مورد استفاده کنین برای کسب درآمدتون. پس من باز میخوام اولین و راحت ترین حالت رو انتخاب کنم، suggest audience. من این رو انتخاب میکنم. اینجا اومده میگه بجت رو بهم بگو، یعنی که موجودیت رو بهم بگو، چقدر میخوای تبلیغ کنی. یه قسمت این پایین هستش که برای ما یه کجا رفت؟ خب یه قسمت این پایین هستش، میدونید اد بج، میگه مثلا توی 5 روز میتونید هر چند روز رو انتخاب کنید، خب و هر مقدار زمان و هر مقدار پولی تا $1000 در روز شما میتونید تبلیغات انجام بدین و هر پست رو، هر تبلیغات رو تا 30 روز میتونید ادامه بدید. بعد از 30 روز دوباره میتونید بیاید تمدیدش کنید و این کار رو انجام بدید که مثلا میشه $30,000 به این حالت و کمترین حالتش میتونه بشه $1 و بیشترین حالتش $30,000. شما میتونید تبلیغات در اون برنامه خود این اینستاگرام کنید. چیزی که تخمین میزنه، ببینید شما نسبت به اون حالا فالوورهاتون، نسبت به اون دیده شدنتون، قیمت تبلیغاتتون متفاوت است. حالا دوستانی که اگه تبلیغات گوگل هم رفته باشن به این حالت هستش تقریبا. اون سختی اون کلمه، اون دیده شدن اون پروفایل و همه اینا، مثلا بعضی از فالوورها خیلی خاص هستن، قیمتشون هم بالاتره و بخواد به اونا نشون بده به قولن قیمت بالاتری از شما میگیره. بعضی از فالوورها میبینید که خیلی عمومی تر و پابلیک تر هستن، قیمت تبلیغات شما میاد پایین تر. مثلا شاید یک ریچی، یک دیده شدن شما 1 سنت براتون باشه، یک دیده شدن 24 سنت هم برای شما آب بخوره. میگه اگر که شما $1 هزینه کنی، تقریبا ما بین 190 نفر تا 500 نفر شما رو میبینن، یعنی 60,000 تومان انقدر دیگه خودتون برآورد کنید دیگه. اگر که مثلا من این رو $10 کنم، 1000 نفر تا 2600 نفر شما رو میتونن ببینن. اگر که این رو مثلا $1000 کنم، یعنی 60 میلیون تومان تقریبا، افرادی که شما رو میبینن 65,000 نفر تا 170,000 نفر. دوستان یه چیزی رو توجه کنید، این چیزی که داره به شما نشون میده خیلی مهمه که یعنی هیچ جا تبلیغاتی شما نمیتونید برید به این هدفمندی انجام بدید. شما یه تبلیغاتی به یک بلاگر میدید، انواع اقسام علایق، انواع اقسام دیدگاه ها، انواع اقسام افراد داخل اون به قولن پیج هستش. حالا اگر که اون پیج واقعا پیجی باشه که به قولن بشه خدمتتون عرض کنم که داخلش تبلیغات انجام داد، خب پس بهترین حالت برای تبلیغاتی هستش که هدفمند باشه. پس اینجا ما میایم بودجه‌مون رو تعیین میکنیم. خب از اینجا ما میتونیم بودجه‌مون تعیین